امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. امروز اومدیم یکی از تورهای کشتی شب در استانبول. بریم که با این تورا آشنا بشیم. چند دقیقه دیگه برنامه شروع میشه. بچه‌ها این کشتی که هستیم توی ساحل امینونوه، یعنی از ساحل امینونو شروع میشه. شما فقط منظره رو ببینید. آفتابم که غروب کرد و خیلی خوشگله. فقط این مارتیای این بالا. تا گرم آغوشت شدم چه زود فراموشت شدم، تقصیر تو نبود خدا، آیون دوشت شدم. کاشکی دلت بهم میگفت نقشه قلبمو داره. خب بچه ها ویدیو رو دیدید، خوشتون اومد، استانبول اومدید حتما به این تورا سر بزنید چون واقعا خوش میگذره. تا ویدیو بعدی خدافظ.